به فروشگاه سلام و خوش آمدید. امروز با شما هستیم با یک مقایسه خیلی جذاب و دوست داشتنی از دو تا برند سامسونگ و سونی. تلویزیون میانرده سامسونگ Q70A و تلویزیون میانرده سونی X90J. با ما تا آخر ویدیو همراه باشید. یک مقایسه خیلی جذاب خواهیم داشت. حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید تا ویدیوی بعدی ما رو از دست ندید. ویدیو رو اگه دوست داشتید لایکش بکنید. بریم برای مقایسه. اولین چیزی که ما باید مقایسه بکنیم بین دو تلویزیون Q70A و X90J کنترل های اونها هستش که در اینجا مشاهده می‌کنید. کنترل تلویزیون سامسونگ Q70A و تلویزیون سونی X90J. X90J دکمه‌های بیشتری داره که کار با تلویزیون برای شما راحت‌تر خواهد کرد و در مقابل سامسونگ دکمه کمتری داره. هر دو تلویزیون کاملا هوشمند هستند و کنترل های این تلویزیون‌ها دستیار صوتی دارن. در مقابل یکی از مزایای خیلی عالی که کنترل سامسونگ نسبت به تلویزیون سونی داره اینه که این کنترل با نور خورشید هم شارژ میشه و نیاز شما به باتری نداری. سر خود باتری لیتیومی داره و هر دو از کیفیت ساخت بالایی برخوردار هستن و ظاهر بسیار جذابی داره. تلویزیون سونی X90J و Q70A هر دو تلویزیون کاملا هوشمند هستند. تلویزیون Q70A داره سیستم عامل تایزن، جزو محبوب ترین سیستم عاملات در کشورهای اروپایی هستش که البته متاسفانه در ایران به این شکل نیست به دلیل محدودیتایی که وجود داره و برنامه‌ها و کارهای لازم رو برای شما انجام خواهد داد، مثل اتصال گوشی موبایل و وبگردی و نصب نرم افزاری فیلم و نرم‌افزار به شما خواهد داد. در مقابل تلویزیون سونی X90J داره سیستم عامل اندروید هستش که این سیستم عامل در ایران محبوبیت بیشتری داره و کار با این تلویزیون برای شما در رابطه با اتصال نرم افزارها و استفاده از اپلیکیشن داخلی گوگل پلی خیلی راحت‌تر برای شما. هر دو تلویزیون کاملا هوشمند و امکانات هوشمند رو به شما خواهند داد. مقایسه داشته باشیم در رابطه با دیزاین طراحی دو تلویزیون Q70A و X90J. تلویزیون Q70A پای وسط و در مقابل تلویزیون X90J دو تا پای دو شاخه‌ای داره. در کنارهای تلویزیون نصب خواهد شد. Q70A نیاز به فضای کمتری داره برای نصب و حاشیه‌های دو تلویزیون تقریبا برابر همدیگه هستش. X90J 1 سانتی متر و Q70A 1.2 سانتی متر و از نظر ضخامت هم Q70A 2.8 سانتی متر ضخامت داره و در مقابل تلویزیون X90J 7.2 سانتی متر که خیلی ضخامت بالایی هستش و از نظر کیفیت ساخت بدنه تقریبا دو تلویزیون با هم دیگه برابر. در مقایسه دو تلویزیون Q70A و X90J 7 نکته خودنمایی میکنه. در تلویزیون Q70A لوکال دیمینگ وجود نداره و میزان روشنایی این تلویزیون برای محتوای HDR نسبت به X90J کمتره و در مقابل تلویزیون X90J از رزولوشن 1440p که برای کنسول بازی ایکس باکس سری X لازمه پشتیبانی نمی‌کنه. اگر بخوایم تخصصی‌تر به مقایسه دو تلویزیون X90J و Q70A بپردازیم، نسبت کنتراست در تلویزیون Q70A و یک نواختی رنگ مشکی در این تلویزیون امتیاز بهتری رو دریافت می‌کنید. در مقابل قابلیت پشتیبانی از فرمت دالبی ویژن در تلویزیون X90J میتونه برای خیلی از کاربران حائز اهمیت باشه. در این تلویزیون خودنمایی میکنه. شاید سوال شما هم باشه که Q70A و X90J کدوم تلویزیون برای گیمینگ بهتره؟ در حال حاضر در تلویزیون سامسونگ Q70A VR رسوتی کاملا پیش‌فرض فعال هستش و در تلویزیون X90J هنوز فعال نشده این قابلیت. و به طور کلی بخوام در نظر بگیریم دو تلویزیون برای گیمینگ تقریبا در یک حد هستن و کاملا با هم دیگه میشه گفت برابر. اما اگر بخوایم تخصصی تر به موضوع نگاه بکنیم، تأخیر در ورودی در تلویزیون Q70A نسبت به تلویزیون X90J کمتره. برای مثال در یک محتوای 1080 60 هرتز 1080 هرتز تأخیر در ورودی تلویزیون Q70A 11 میلی ثانیه و در تلویزیون X90J 18.7 میلی ثانیه است که مسئله کاملا تخصصی ازش و باز چشم غیر مسلح نمیشه این موضوع رو دید و یا مشاهده کرد.
به نظر بنده و طبق تجربه کار کردن با این دو تلویزیون، چیزی که به نظر من و این نظر شخصی بنده است، تلویزیون X90J برای گیم میتونه گزینه بهتری باشه. در صورتی که شما از طرفداران پروپاگورس دیدن ویدیو و فیلم هستی، تلویزیون X90J میتونه گزینه بهتری برای شما باشه. و در مقابل در صورتی که مانیتور میخوای، تلویزیون میخوای برای استفاده مانیتور، تلویزیون QLED Q70 میتونه گزینه بهتری برای شما باشه. تلویزیون Q70 و X90J از نظر ورودی با هم دیگه تفاوتایی دارن که تلویزیون X90J داره دو ورودی USB که یک عدد از اون ورودی USB 3 هستش، خروجی صدای اپتیکال، خروجی صدای هدفون، ورودی کامپوزیت و 4 عدد HDMI، کارت شبکه و گیرنده شبکه‌های داخلی. و در مقابل تلویزیون Q70 داره دو ورودی USB، خروجی صدای اپتیکال، 4 عدد HDMI و کارت شبکه، گیرنده شبکه داخلی و خارجی. تلویزیون Q70 ساخت کشور مصر و تلویزیون X90J ساخت کشور مالزی هستش. تفاوتی که در اینجا دیده میشه، در تلویزیون X90J خروجی صدای هدفون و ورودی کامپوزیت اضافه داره و همچنین 2 عدد ورودی HDMI 2 داره تلویزیون X90J که در تلویزیون Q70 یک عدد ورودی HDMI 2.1 هستش که شماره 4 آن و همچنین گیرنده شبکه‌های خارجی در تلویزیون Q70A یک آپشن اضافه هستش نسبت به X90J.